بیا که مرا با تو ماجرایی هست. جامعه ایران دیر یا زود به دفاع مشروع خواهد رسید. دفاع مشروع حق یک جامعه است که در حال انقلاب است یا نه؟ دفاع مشروع آیا رفتاری رادیکال است یا نه؟ در یک وضعیت انقلابی میزان خشونت را قانونی که وجود ندارد مشخص می‌کند، دیکتاتورها مشخص می‌کنند یا مردم؟ این موضوعات این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت امین صوفی مهر است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. امین، در یک وضعیت انقلابی دفاع مشروع آیا به معنی رادیکال، رفتار رادیکال اون جامعه است یا نه؟ از اینجا شروع کنیم تا برسیم به مابقی سوالات. اول ببینیم هدف چیه، بعد هدف گذاری که کردیم ببینیم چه ابزارهایی میتونیم استفاده کنیم برای رسیدن به هدف. اگر که دریافت ما اینه که جمهوری اسلامی یک تهدیدی برای فرهنگ و تمدن ایرانی و اگر باقی بمونه چیزی از ایران نخواهد ماند، آنگاه پرسش بر سر اینه چه ابزارهایی رو میشه استفاده کرد برای پایان دادن به این وضعیت فلاکتبار. جمهوری اسلامی اصولاً یک رژیم فلاکت پروره که از فلاکت و مصیبت و گریه و آشوب و بحران تغذیه میکنه و به همین خاطره که ایران رو مصرف میکنه به پای یک ایدئولوژی ناکجا آبادی. اگه که دریافت ما از جمهوری اسلامی اینه و برای نجات ایران باید این حکومت رو پایین کشید، خب حالا ما میپرسیم که چه ابزارهایی رو باید به دست بیاریم برای پایان دادن به این وضعیت و پایین کشیدن جمهوری اسلامی. این هدف ماست. حالا اون ابزارهایی رو که میشه استفاده کرد، باز باید ما یه مقدار ذره بینمون رو نزدیکتر ببریم و ببینیم که جمهوری اسلامی چه نوع رژیمیه و یا چه حکومتیه، عملکردش چیه، مکانیزمش چیه و بر اساس اون استراتژی و یا اون ابزارها و وسایلی رو که میخوایم در نظر بگیریم. جمهوری اسلامی یک نظام ناکارآمد، فاسد هست، اما این بخشی از حقیقته. بخش دیگری از این حقیقت اینه که متاسفانه تنها دستگاهی که در جمهوری اسلامی خوب عمل میکنه، حالا خوب به معنای از همون منظر حکومت و کارآمد، دستگاه سرکوبه و اصولا میشه گفت جمهوری اسلامی چیزی نیست جز یک دستگاه سرکوب پیچیده. در این سرکوب هم زور اوریان و هم قدرت اوریان نقش داره، هم نقش تبلیغات و فریب و حیله‌گری. حالا اجازه بدید من یک مقدمه‌ای بگم در مورد مسئله دفاع مشروع. ببین، سابقه تاریخی و فلسفی این بحث برمیگرده شاید به دوران یونان باستان، زمان سقراط. بعد از اون به صورت مشخص‌تر سنت آگوستین متعلق مسیحی بحث خشونت رو در قالب جنگ مشروع مطرح میکنه. یعنی در چه شرایطی وجود داره که یک کشور میتونه دست به خشونت بزنه و اون خشونت مشروعه. این سابقه بحثش برمیگرد به سنت آگوستین. حالا خیلی سریع ما بیایم به فیلسوفان به اصطلاح عصر جدید. هابز میگه که در یک شرایط طبیعی، وقتی که دولتی وجود نداره، جامعه سیاسی وجود نداره، یه وضعیت طبیعی هست و این وضعیت طبیعی یعنی جنگ همه علیه همه. اونجا شما برای بقا و صیانت نفس مجبوری دست به خشونت بزنید و اگر که این کار رو نکنید به اصطلاح قربانی خواهید شد، یا میکشید یا کشته میشید. بنابراین انسان ها دست به یک قرارداد اجتماعی میزنن، دولت تشکیل میدن و حق دفاع از خودشون رو به دولت واگذار میکنن و اونجاست دیگه مستقیما نمیتونن وارد انتقامجویی شخصی و خصوصی بشن. اگر که مورد ظلم و ستم قرار گرفتن به دولت رجوع میکنن و دولت اونجا به عنوان نهادی که به اصطلاح انحصار استفاده از خشونت مشروع داره از شما دادخواهی میکنه. اما این وضعیت در جمهوری اسلامی. اما هابز میگه که وقتی که شما این حق رو به دولت واگذار کردید دیگه حق ندارید که شورش بکنید علیه اون حکومت، چون که اون حکومت داره از حق شما دفاع میکنه. اما جمهوری اسلامی برعکس دستگاه حکومت رو تبدیل کرده به دستگاه ظلم بر جامعه.
بنابراین این کارکرد اصلی شو که دفاع از به اصطلاح صیانت نفس شهروندان باشه انجام نمیده، بلکه خودش تبدیل شده یک تهدیدی برای صیانت نفس شهروندان. فیلسوفان دیگری اومدن مثل لاک گفتن که نه، حکومت اگر که فردیت و آزادی به اصطلاح شهروندان رو رعایت نکنه، شهروندان حق ساقط کردن، حق انقلاب، حق شورش علیه حکومت رو دارن، حتی با استفاده از ابزارهای گرد مثل اسلحه. اینه که مثلا در قانون اساسی آمریکا شهروندان حق حمل اسلحه رو دارن. یکی از دلایلش و عمده ترین دلایلش این بوده که اگر حکومتی راه استبداد رو رفت، شهروندان حق دارن مسلح بشن و بر اساس به اصطلاح یک روی کرده به اصطلاح رادیکال و یا استفاده از خشونت اون حکومت استبدادی رو پایین بکشن. حالا وقتی که این بحثا مطرح شد، این سوال هم به وجود میاد که خشونت آیا باید هدفمند باشه، در چه چارچوبی باشه، در چه قواعد، بر اساس چه قواعدی باشه تا مشروع تلقی بشه. حالا در سوال بعدی من میتونم این پرسش‌ها رو پاسخ بدم. چقدر لذت میبرم وقتی با بچه‌هایی صحبت میکنم که جهان رو از عینک و یا از دید فلسفه نگاه میکنن، چون جهان امروز دیگه جهان فلسفه نیست. جهان امروز جهان نمیدونم سوشال مدیا و جهان اینفلوئنسر هاست، ولی برای من و برای خیلی های دیگه هنوز جهان همون گونه جهان فلسفه است، چون به باور من در جهان فلسفه است که ما میتونیم خیلی عمیق‌تر به موضوعات بپردازیم و نگاه بکنیم. یه نکته‌ای رو که امین اشاره کرد، گفت که گریه و آشوب و اینا مؤلفه یکی از برخی از مؤلفه‌های جمهوری اسلامی هستن. گریه و آشوب فقط مؤلفه جمهوری اسلامی نیست، مؤلفه چپ ها و فرقه جنون هم هستن. آقا با توجه به تمام تعریف هایی که کردی و اینها، این میزان خشونت رو چه کسی مشخص میکنه در اون وضعیتی که جامعه به دفاع مشروع میرسه؟ چون وقتی که جامعه ما در شعارهایی که در سال 1401 داد، رکیک گویی در شعارها بود، قدم بعدی که در رکیک گویی هست به خاطر اون، یعنی خب جامعه به یک جایی رسیده که به رکیک گویی میرسه در شعارهاش. قدم بعدی بدون تردید دفاع مشروع خواهد بود. در این دفاع مشروع میزان خشونت رو آیا قانونی که در اون وضعیت انقلابی، قانونی که وجود نداره، قانونی که حکم فرما نیست، اون مشخص میکنه، دیکتاتور مشخص میکنه یا خود مردم مشخص میکنند؟ ببینید، همونجوری خدمتتون عرض کردم، در دفاع مشروع شما نباید شروع کننده خشونت باشین. در وضعیت کنونی ایران مشخصه که اون طرفی که خشونت رو آغاز کرده حکومته. بنابراین صحبت بر سر اینه که ما چگونه میتونیم قدرت بازدارندگی جامعه رو احیا بکنیم، به دست بیاریم، برای اینکه به اصطلاح این خشونت حکومت رو مهار بکنیم یا از کار بندازیم. بنابراین این پرسش مطرح میشه چگونه میشه دستگاه سرکوب جمهوری اسلامی رو مختل کرد، چرا که نهادی که بیش از همه خشونت اعمال میکنه بر جامعه همین نهاد سرکوب جمهوری اسلامی. پس بنابراین ما اینجا دفاع مشروع رو در قالب بازدارندگی مطرح میکنیم. به یک معنا خشونت اینجا کنش نیست، واکنشه. این خیلی فرق میکنه. خشونت اینجا هدف نیست، وسیله است. وقتی که خشونت برای خشونت میشه و جامعه صرفاً بر اساس انتقامجویی و تخلیه خشم و عصبانیتش دست به خشونت میزنه، این خطر وجود داره که این خشونت هم از اون منطق استراتژیکش خارج بشه، یعنی یه خشونت بی هدف بشه و صرفاً برای تسکین به اصطلاح اون عصبانیت بشه، و هم این که باعث بشه که ما یک کار غیر اخلاقی انجام بدیم. میدونیم حالا این بحث به وجود در این وضعیت آیا اخلاق چیزی معنا میده یا نه. به نظر من همین میخواستم بپرسم، نکنه اخلاق یک وضعیت نسبیه. چگونه ما میتونیم در یک وضعیتی که یک جامعه ایران در حال انقلاب است به دنبال اخلاق یا اخلاقیات بگردیم؟ ببینید، در این زمینه خاص، حالا من اخلاق به صورت کلی میشه یه بحث دیگه گذاشت در موردش، ولی در این مورد خاص شما اگر که هدفتون از اعمال خشونت، بازدارندگی خشونت عریان حکومت باشه، این اخلاقیه. به همون معنایی که وقتی شخصی وارد حریم خصوصی شما میشه،
وارد خانه شما میشه و قصد آسیب زدن به شما رو داره، همون موقع شما استفاده از خشونت رو برای اینکه اون تهدید و علیه خودتون و خانواده‌تون خنثی بکنین، این یه چیز اخلاقیه. منظور من از اخلاق حد اقلی اینجاست. ولی اگه شما اسلحه ور دارید و وارد خانه کسی دیگه بشید، چون که از دست اون فرد عصبانی هستین یا مشکلی باش دارید، اینجا میتونه یک کار غیر اخلاقی باشه. خب چرا که راههای دیگه بوده که شما مثلا مشکلتون رو با اون طرف حل بکنید. اینجا میتونه به این معنای حداقل این کار شما غیر اخلاقی باشه. منظورم از اخلاق اینه. منظورم از اخلاق این نیست که مثلا مثل کسانی که پاسیفیست هستن و اصولاً کاربرد خشونت رو در هر شرایطی نفی میکنن، منظور من اون نیست. منظور من اینه که شما وقتی که ببینید خشونت رو تشبیهش بکنیم به دارو اگر که بخواد مؤثر باشه باید یه دوز مشخصی داشته باشه. اگر که دوزش کم باشه این هیچ تأثیری نداره. اگه دوزش بالا باشه این تبدیل به سم میشه و بیمار رو از پا در میاره. نگاه ما نسبت به دفاع مشروع باید یه چنین نگاهی باشه، باید چارچوباش مشخص باشه. همین نگاه کن. همین دقیقاً نکته‌ای که در سوال من نهفته است همینه که این میزان چگونه مشخص میشه در یک وضعیت انقلابی. جامعه هیجانی است، جامعه رفتارهای هیجانی میکنه، جامعه کارهای هیجانی میکنه، جامعه به دنبال غلبه کردن بر کسی است که داره سرکوبش میکنه، جامعه به دنبال پیروزی است. و به هر حال یک انقلابی که سال 57 حالا بخوایم بگیم آشوب 57 هر چی میخوایم اسمشو بزنیم، به هر حال یک اتفاق، یک رخداد سیاسی بوده، به هر حال خیلی هم شوم بوده، خیلی هم نکبت بوده، ولی در همون اتفاق 57 هم باز میبینیم که جامعه رفتارهای هیجانی انجام میده. در مابقی انقلاب‌هایی هم که در جهان شکل گرفته یا در شبه انقلاب‌هایی که در همین چند دهه گذشته در کشورهای مختلف داریم میبینیم که مردم رفتارهای هیجانی میکنن دیگه. اون رفتار هیجانی رو چگونه میشه کنترل کرد؟ ببینید خب این طبیعیه و در هر کنش جمعی و به ویژه در انقلاب‌ها که میزان خشم و کینه بالا هست، مطمئناً افرادی هستن که دست به خشونت‌هایی میزنن که خشونت‌های کور هست، خشونت‌های بی هدف هست. اینا میشه به عنوان توصیف پدیده انقلاب به این دریافت رسید. منتها حرفی رو که من میزنم وجه تجویزی داره، چه کاری درست انجام دادن، اگرچه میتونه در یک کنش اجتماعی مثل انقلاب شور و هیجان غلبه کنه بر شعور، ولی به هر حال فراموش نکنیم ما داریم از خودمون سوال میکنیم چگونه میشه پیروز شد. آیا وقتی که ما عصبانی هستیم دست به خشونت کور بزنیم و این پیروزی رو به تعویق بندازه، آیا ما دست به این کار بزنیم یا اینکه نه باید در قالب دفاع مشروع با اون نگاهی که نسبت به اون هدفی که خدمتتون عرض کردم، هدف چیه؟ هدف پیروزیه. اگر خشونت کور فکر میکنن افراد به پیروزی میرسن، این گوی میدم، ولی اگر ما رو به اون هدف نمیرسونه، پس بنابراین باید از خودمون پرسید این داروی خشونت رو تا چه دوزی، در چه موقعی، در کجا استفاده کرد. چگونه میشه اینا رو فهمید؟ خب به هر حال شاید به صورت یک برنامه پیشینی نشه اینو تعیین کرد. منطق موقعیت مشخص میکنه. اما یه سری اصول هم هست. مثلا دستگاه‌هایی مثل بسیج، دستگاهی مثل سپاه، فرماندهانی که رهبری میکنن سرکوب و رهبران میدانی به اصطلاح سرکوب، اینها رو شما میتونید در قالب دفاع مشروع برای خودتون تعریف بکنید و هدف گذاری بکنید. اینا به صورت کلی میشه انجام داد، ولی چگونه میشه اینا عملیاتیش کرد؟ بر روی اون افرادی رو که در درون میدان هستن، اونها شناخت بهتری نسبت به اون موقعیت دارن و منطق موقعیت رو بهتر میشناسن و میدونن که چگونه دست به دفاع مشروع بزنن. ببینید اولا اینکه باید گفت که همونجوری که گفتم باید خشونت برای بازداشتن خشونت باشه، نه اینکه شما وارد یک چرخه خشونت بشید که از اون طرف مقابل هم خشونت بیشتری اعمال بکنه و اینجا چون که دستگاه حکومت منظمتر عمل میکنه اینجا شما شکست میخورید. این مسئله.
مسئله دوم اینه که خشونت اینجا هدف نیست، صرفا وسیله است، بنابراین اینو به عنوان وسیله ما استفاده میکنیم. مسئله دیگه خشونت برای برقراری نوعی صلح، یعنی خشونت برای خشونت نیست. ما نمیخوایم جمهوری اسلامی رو ساقط بکنیم، یه وضعیت به قول هابز طبیعی به وجود بیاریم، جنگ همه علیه همه باشه و اونجا هر کسی مشکلات سیاسی خودش رو بر اساس خشونت حل بکنه. باید دامنه اینو مشخص کرد تا مرز سقوط جمهوری اسلامی این خشونت میتونه مشروع باشه. بعد از اون باید سازوکارهای قانونی و مدنی و شهروندی که حاکم بشه و مشکلات اونجا بر اساس نه خشونت بلکه بر اساس قانون و قانون مداری حل بشه. همین صحبتایی که داریم می‌کنی خیلی جذابه، خیلی زیباست، اما روی کاغذ داخل جامعه، برای جامعه‌ای که کارت به استخونش رسیده، برای جامعه‌ای که نون شب نداره بخوره، کارتون خوابی داره میکنه، نمیدونم اتوبوس خوابی دارن میکنن، پشت بام خوابی میکنن، نمیدونم در یک وضعیت انقلابی که جامعه به دفاع مشروع میرسه، آیا میتونیم این انتظار ازشون داشته باشیم که با منطق رفتار کنن یا در اون لحظه از خودشون پرسشگری بکنن آیا این رفتار من دوز خشونت مناسبی است یا نه؟ اینو نمیدونم که چگونه میشه این اتفاق بیفته. سوال بعدی ما ازت میپرسم، اگرم نکته‌ای برای این داشتی قبل از اینکه سوال بعدی رو بخوای پاسخ بدی به اشاره بکنی ممنونت میشم. آقا آیا دفاع مشروع یک رفتار رادیکال؟ جان یه نکته در مورد همین مسئله که ببینید، شغل من آموزگاریه، کار من اینه که سعی بکنم واقعیت پیچیده رو برای مخاطب خودم توصیف بکنم و سعی بکنم یه مقدار اونو شفاف بکنم، یه نوری در این تاریکی بتابونم و کسی که دوست داره میپذیره، کسی که دوست داره نمیپذیره. حالا من که قدرت اعمال زور ندارم که شما حتما بیا این حرف رو بپذیرید. این چیزیه که من بهش رسیدم، بهش فکر کردم و فکر میکنم درسته. اگر کسی نکته‌ای میبینه در این، فایده‌ای در این میبینه، میتونه اجرا کنه. اون کسی هم که فکر میکنه راه خودش درسته، خب برای من که دیگه کاری نمیتونم. هدف من فقط گفتن آگاهی رسانی، همین. نه همین صحبتی که داری میکنی من با صحبتات مخالف نیستم، موافق صحبتات هستم، اما نکته که اینجا هست این رسیدنم خیلی خوبه. ولی پرسشی که مثلا در این چند ماه گذشته من دارم از تک تک کسانی که باشون مصاحبه انجام میدم میپرسم اینه که آقا الان در تئوری اوکی همه چیز درسته، همه چیز قابل اجراست و ما موفق هستیم، خب در عمل چه چیزی برای عرضه داریم؟ این که این گونه گفتم به این خاطر بود که آقا در عمل چگونه میشه جامعه، چون وقتی ما در مورد جامعه صحبت میکنیم در مورد الیتی که سر کلاس تو میان میشنن که صحبت نمیکنیم، در مورد اون شخصی که نمیدونم کف خیابونه داره فریاد میزنه، حالا تحصیل کرده است، تحصیل کرده نیست، قشر بازاری، نسل زد، نسل‌های مختلف هستن، یک مجموعه ای از افراد یک جامعه‌ای هستند که کارت به استخونشون رسیده، جونشون رو کف دستشون گرفتن، از مرگ نمیترسن، از کور شدن نمیترسن، میخوان یه کاری بکنن که جمهوری اسلامی ساقط بشه. این در این شرایط انقلابی، در این شرایط دیگه عملا کسی نمیاد پرسشگری کنه یا دنبال منطق باشه، میگه آقا نیروی سرکوب داره تجاوز میکنه، نیروی سرکوب داره تیر مستقیم میزنه، من هم باید اون کار رو بکنم، در حالی که در عادی ترین که نه، در وحشتناک ترین وضعیت ممکن هم عقل سلیم، منطق و پرسشگری میگه آقا تو اون رفتار کریه و ناپسندی که نیروی سرکوب مثلا تجاوز که داره میکنه تو نباید اون کار رو انجام بدی. در بحث اون اخلاقی که در لابلای صحبتات گفتی فکر کنم این قضیه کاملا مشخص باشه دیگه. ببینید شما میخواید ببینید وقتی که دست به دفاع مشروع میزنید، اول ببینید چجوری پیروزی در میدان به دست میاد. یه لحظه وایس امین، نگاه کن، من فکر می‌کنم اگر این پرسش رو مطرح بکنم که آقا دفاع مشروع رفتار رادیکال هست یا نه، خیلی روشن‌تر میتونی منو روشن، یعنی خیلی بهتر میتونی منو روشن بکنی. ببینید به جای اینکه بپرسیم آیا رادیکال هست یا نه، ببینیم ما رو به هدفمون میرسونه یا نه. این خیلی بهتره. حالا رادیکال رو میتونیم ما متفاوت تعریف بکنیم و اونجا یه بحث انتزاعی خواهد شد. ما ببینید دفاع مشروع، دست به دفاع مشروع میزنیم، نتیجهش رو ارزیابی میکنیم، میسنجیم چقدر ما رو به پیروزی نزدیک کرده، چقدر ما رو دور کرده و اگر که دور کرده مشکلات کجا بوده و اگر که نزدیک کرده ما رو به پیروزی چگونه میشه این شیوه رو کارآمدترش کرد. اینجوری اگر که یک نگاه عملیاتی داشته باشیم تا یه انتزاعی خیلی میتونه مفیدتر باشه. این مسئله دیگه این که جامعه خشمگین، کینه داره، بسیار خوب، من اینو میفهمم ولی پرسش بر سر اینه به خاطری که منابع ما محدوده
به خاطر که جان انسان‌ها عزیزه، به خاطر که کرامت انسان گرامیه، ما باید ببینیم از این افراد شجاع در هر جامعه همیشه اقلیت هستن. متاسفانه ما انسان‌ها همیشه، مخصوصا در شرایطی که وقتی که سخت میشه، انگیزه رفتاری ما بر اساس ترسه و بر اساس ترس عمل میکنن اکثریت آدم‌ها. اینجا این روانشناسی انسانه و انسان‌هایی که میتونن روی این ترس خودشون از مرگ و کشته شدن غلبه کنن همیشه در جامعه اقلیتن. به یک معنا این منابع محدوده، بنابراین صحبت بر سر اینه چگونه میشه از این منابع محدود، از این افراد شجاعی که در اقلیتن به بهترین شکل ممکن استفاده کرد. صحبت بر سر اینه اگر که ما فرضاً 5 میلیون از جان گذشته در تهران داشتیم، در شهرهای بزرگ داشتیم، این مسئله برای ما مطرح نبود، چون که همون 5 میلیون جمهوری اسلامی کن فیکون میکردن. ولی الان در شرایط حاضر چنین نیست. همیشه یه افراد محدودی هستن، خط شکن هستن، اونها این روحیه شجاعت رو در جامعه تزریق میکنن، امید پیروزی رو بالا میبرن، در دل دستگاه سرکوب ترس ایجاد میکنن. اون موقع جامعه تقویت میشه و امید اینو پیدا میکنه که وقتی که به میدون میاد میتونه پیروز بشه. یه چنین وضعیتی اگر که ما برای خودمون تصور بکنیم، اون موقع این سوالایی خواهد بود، سوالای درست و سوالهایی که باید بهشون توجه کرد و سوالهایی که میتونه ما رو به اون پیروزی نهایی نزدیکتر بکنه. امین لابلای صحبتاش گفت که من معلم هستم و کارم اینه که موضوعات رو آموزش بدم و توضیح بدم. من هم روزنامه‌نگار هستم و وظیفه شغلیم اینه که سیستم آموزشی و نحوه آموزش معلمی رو زیر سوال ببرم تا به نفع مردم بتونم پرسشگری بکنم. امین جزء مصاحبه شونده‌های چغر بدبدنه که اگر یه مقداری حواسم نباشه قشنگ من انداخته گوشه رینگ، واسه همین داخل این مصاحبه شدید حواسم هست. برخی از مصاحبه شونده‌ها هستند که جان بله شما میتونید گفته‌های آموزگار رو نقد بکنید ولی اصل آموزگاری رو نمیتونید نقد بکنید. آموزش رو نقد نمیتونم بکنم، اما هر آموزگاری رو بله همونجوری که شما هم به عنوان یک آموزگار این اجازه رو دادید، هر آموزگاری رو میتونم نقد بکنم، پرسشگری بکنم. چرا؟ چون که به دنبال آگاه سازی جامعه هستم. و سوال آخری که ازت دارم، الان در این بحث دفاع مشروع وضعیت گروه‌های شبه نظامی و گروه‌های مسلح چی میشه؟ آیا دفاع مشروع همون مبارزه مسلحانه است و کارهای تروریستیه؟ چون وقتی که جامعه وارد دفاع مشروع میشه بدون تردید افراد، یعنی گروه‌های تجزیه طلب کرد هستن که میان میگن آقا ما هم وارد دفاع مشروع شدیم، مبارزه مسلحانه. یا اینکه مثلا مجاهدین وارد میشن میگن خط و مشی مسلحانه دفاع مشروع ماست و اینجور چیزها. به عنوان پرسش آخر، اگر که در مورد این قضیه، یعنی دفاع مشروع، فرق دفاع مشروع و مبارزه مسلحانه و در کجا به یکدیگر میرسن، اصلا به هم دیگه میرسن، ارتباطی به یکدیگر دارند یا ندارند، بگی ممنونت میشم. آره، مبارزه مسلحانه با دفاع مشروع میتونه متفاوت باشه، منتها بعضی موقع به حالت همپوشانی هم میتونه داشته باشه. مثلا در قالب دفاع مشروع آیا اون افراد تکثیر اندازی که جمهوری اسلامی یکی از شیوهایی که استفاده میکنه برای ایجاد رعب و وحشت در دل معترضان استفاده از تکثیر انداز هاست؟ حالا در قالب دفاع مشروع میشه این پرسش رو مطرح کرد، آیا خنثی کردن این تکثیر اندازها حتی استفاده از اسلحه پذیرفتنی یا پذیرفتنی نیست؟ این لزوما به معنای مبارزه مسلحانه نیست، ولی در قالب دفاع مشروع بسیاری میتونن از این دفاع بکنن. بنابراین وقتی شما از دفاع مشروع صحبت میکنید، ببینید مسئله بر سر چیه؟ مسئله اساسی از لحاظ فلسفی اینه که صیانت نفس، دفاع از زندگی بالاترین ارزشه و تمام چیزی که یه شخص داره زندگیشه. و وقتی یک نفر به شما حمله میکنه که این ارزشمندترین چیز که زندگی شما از شما بگیره، همون لحظه‌ای که قصد کشتن شما داره، اون طرف حق حیات رو از دست میده. به این معنا که شما از هر ابزاری میتونید استفاده کنید برای خنثی کردن اون، به خاطر اینکه از حق حیات خودتون دفاع بکنید. این به اصطلاح اسکلت، اگه بخوام یه ایکس ری بگیریم، یک فارسیش هم متاسفانه یادم رفت، اشعه ایکس چی بهش میگن که رادیولوژی استفاده میکنن، اگه که ما بخوایم اسکلت دفاع مشروع رو نشون بدیم، اسکلت دفاع مشروع اینه
دفاع از صیانت نفس وقتی که زندگی انسان در خطر میفته، اونجا ما اجازه داریم از هر ابزاری استفاده بکنیم برای اینکه از زندگی خودمون دفاع بکنیم. وقتی که اون تهدید خنثی کردیم، دیگه کار دیگه خشونتی دیگه نباید دست بزنیم. این یک اصل راهنما میتونه باشه برای کنش‌های جمعی. این مثالی که زدم توی زندگی شخصی میتونه، تو حوزه خصوصی میتونه مطرح باشه. مثلا شما تو خیابون برید یا کسی دزدی وارد خانه شما بشه. ولی در کنش‌های جمعی هم همینه. حکومتی که صیانت نفس شهروندانش خودشو به خطر انداخته و اگه دستگاه سرکوبی رو اصولاً به وجود آورده برای اینکه نه اینکه لزوما امنیت به وجود بیاره، بلکه اصولاً به هر قیمتی بخواد حکومت بکنه، اون موقع شما میتونید در یک کنش جمعی از این اصل دفاع مشروع استفاده بکنید تا دستگاه سرکوب رو مختل بکنید و از کار بندازید. همین یه مثال بزنم، یعنی یه سوالی الان مثلا به وجود اومد که باز برمیگرده به اون سوالی که 10 دقیقه پیش ازت پرسیدم در مورد این که میزان رو چه کسی مشخص میکنه و چگونه مشخص میشه، قانونی که وجود نداره، دیکتاتور یا مردم. این مثال بزنم که ارتباطی به دفاع مشروع نداره ولی خب مثالی است که میتونه معنی پیدا بکنه. نگاه کنید، فرض کنید که یک مادری هیچ پولی نداره در جامعه ایران، چند روزه هیچ غذایی نخورده، یک کودک خردسال داره که کودکش بیماره و هیچ هزینه‌ای برای خرید یک قرص نان نداره، میره یک قرص نان از نانوایی میدزده. خب الان قانون میگه که این دزد باید مجازات بشه. دین که در ایران یک بحث خیلی گسترده و ریشه داره برمیگرده میگه آقا این دزدی کرده، باید فلان مجازات رو داشته باشه. قانون دینی هم که الان در حال حاضر حکم فرماست باز این رو داره محکوم میکنه، در حالی که ما وقتی که از لحاظ انسانی رو در رو میشیم با قضیه میگیم که آقا این مادر بوده، بچهش در حال مرگ بوده، مریض بوده، چند روز بوده غذا نخورده و مجبور بوده. خب انسانیت این رو درک میکنه، اما قانون، نمیدونم دین و مابقی مسائل این قضیه رو درک نمیکنن. در تعریف اون دفاع مشروع هم که داری میگی، اونجا انسانیت هم درکش نمیکنه. چرا؟ چون اونجا اصلا نفس انسانی، اون اخلاق انسانی و خیلی از اخلاقیات دیگه اصلا وجود نداره در اون وضعیت. نه ببین چرا وجود نداره. ببینید آقا شما وقتی داره تکثیر انداز داره مستقیم میزنه، از اون طرف دارن که نمیدونم تجاوز دارن میکنن، دیگه چه چیزی میتونه؟ آره خب منم گفتم که میتونه خنثی کردن اون تکثیر اندازی که هدفش کشتن معترضانی که صلح آمیز، اونجا همونجوری که گفتم اون تکثیر انداز هدفش از میان بردن شماست، گرفتن ارزشمندترین چیز که زندگی شماست. بنابراین حق شماست که بتونین اون تهدید خنثی بکنید، از زندگی خودتون دفاع بکنید. این هم اخلاقی هم منطقیه. من نمیگم که افراد شهادت طلب باشن، سینه‌شون رو سپر کنن جلوی گلوله و دست، من اصلا همچین حرفی رو نمیزنم. من میگم که اگر که شما فکر میکنید شیوه مناسبی دارید برای خنثی کردن تکثیر انداز و این در قالب دفاع مشروعه، این کاملا پذیرفتنیه. من با این مخالفتی ندارم. اوکی، متوجه شدم. نگرفتم، متوجه شدم. صحبت پایانی چیزی داره که قبل از که صحبت پایانی آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنن. کسانی که از طریق پیپال بخوان کمک کنن میتونن داخل اینستاگرام و توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. مدتی هست که از میادین خبری و رسانه‌ای و این جور چیزها امین صوفیامهر دور بوده، فکر کنم چند ماهی هست که مصاحبه نداشتی، مصاحبه نکردی و این جور چیزها. صحبت پایانی 1 دقیقه تا 2 دقیقه هر صحبت پایانی داری، من صدای خودم رو میبندم، شما بفرمایید. آره نه من مصاحبه کردم، منتها با یه سری رسانه‌های خاص مصاحبه نمی‌کنم. به هر روی منظور الان تیکه به من بود، ما مصاحبه نمی‌کنیم منظورت؟ نه من که همیشه با تو مصاحبه میکنم، ولی خب دیگه حالا یه مقدار سرم شلوغ بود، حالا بعد از این میتونیم بیشتر مصاحبه کنیم. آها به ایران اینترنشنال منظورت بود؟ آره آها خب بدون تعارف بگید دیگه، مردم میدونن، مردم آگاه هستن. بله با ایران اینترنشنال مصاحبه نخواهد کرد دیگه. امین صوفیامهر، دمت گرم از اینکه با رسانه‌ای که صدای ملت و صدای ملی ایرانیان نیست مصاحبه نمی‌کنی. من به احترامت کلاه از سر برمی‌دارم. بفرمایید آقا. قربانت، ممنونم از این فرصتی که به من دادی محمد جان. اینو بگم که فراموش نکنم توی صحبتام. ببینید حالا صحبت از اخلاق شد، اجازه بده یه حرفی بزنم که شاید
اون افرادی که زیاد فکر میکنن اخلاق مهم نیست به دلشون بشینه، که البته اینم موثره. من بیشتر مسئله رو از زاویه مفید بودن، موثر بودن و نزدیک شدن به هدف و پیروزی تعریف کنم. ببینید همونجوری که گفتم روانشناسی ما انسان ها به گونه‌ای که بر اساس ترس عمل میکنیم توی کنش‌های اجتماعی به عموما. خب دستگاه سرکوب هم اونا هم انسانن، اونا هم میترسن و وقتی که شما این قابلیت ترسوندن اونا رو داشته باشید میتونید اونا رو به عقب برونید. به چه معنا؟ به معنای این که اگر که شما دست به خشونت بزنید، این خشونت هم جان شما رو به خطر میندازه، هم آبروی شما رو به خطر میندازه، هم موقعیت شغلی شما رو به خطر میندازه. اونجا به یک معنا وقتی که شما هزینه سرکوب و هزینه خشونت رو برای خشونتگران بالا میبرید، اونها توی محاسبه خودشون تجدید نظر میکنن که دست به این خشونت زدن میتونه یک درد متقابل بر من اعمال بکنه. یعنی اینجا دیگه اعمال خشونت یک سویه نیست. وقتی که یک جامعه صرفا پذیرای خشونت باشه و بدون اینکه فکر بکنه به دفاع مشروع، این ذهنیت اشتباه رو در دستگاه سرکوب به وجود میاره که من میتونم به صورت نامحدود بدون هزینه دست به سرکوب بزنم. بنابراین معترضان باید از خودشون بپرسن چگونه من میتونم این درد متقابل رو بر دستگاه سرکوب اعمال بکنم؟ چگونه من میتونم اونا رو بترسونم؟ هابز میگه که ترس مادر آگاهی و فرزانگی است. به این معنا شما وقتی که بتونید بترسونید دستگاه سرکوب، دستگاه سرکوب هم تجدید نظر میکنه در مورد سرکوبش و از این نظر آگاه و فرزانه میشه. زنده باد. مرسی امیر سوفیانمهر مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز بود. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال میدیا خودتون به اشتراک بگذارید و اما در پایان ملت شریف ایران درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.